چرا بچه‌م از حق خودش در مقابل زورگویی و قلدری بقیه دفاع نمی‌کنه؟ چرا توی پارک یا مدرسه حتی از همسن و سالای خودش زور میشنوه، اما تا من وارد عمل نشم و بهش کمک کنم کاری نمیتونه برای خودش انجام بده؟ اصلا من موندم چرا فرزند من توی خونه برای ما شیره، اما بیرون از خونه که میره به اصطلاح موش میشه و تو سری خور. مشکلی که خیلی از ما والدین در مورد بچه‌های کوچیکمون یا حتی بزرگتر و نوجوانمون باشون درگیر هستیم و نمیدونیم که چطور باید بهشون کمک کنیم. اگه شما هم جزو اون دست والدین هستین که با این مشکلات دست به گریبونید و نمیدونید چطور به بچه‌تون کمک کنید تا از عهده خودش در مقابل قلدری و زورگویی بقیه بچه‌ها بر بیاد، دیدن این ویدیو رو از دست ندید. من تو این ویدیو میام دلایل اصلی رو که این مشکلات و این رفتارها در فرزند شما بروز کرده بررسی میکنم که حتی شما تا حالا شاید بهش فکر هم نکرده باشین. و بعدم چند تا راهکار خیلی عالی بهتون معرفی میکنم که با به کار بردن اونها میتونید نمره شجاعت و دلاوری فرزندتون رو به 100 برسونید. پس تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. دلیل اول همیشه بله گفتن هستش. خیلی از ما والدین میان به اشتباه به فرزندمون از همون دوران بچگی آموزش میدیم که همیشه حق با بزرگتره و باید به حرف بزرگترش گوش کنه. این باعث میشه تا فرزند ما مهارت نگفتن رو اصلا یاد نگیره و همینطور که بزرگ میشه قربانی زورگویی و قلدری بقیه بشه. البته خیلی مهم هستش که فرزند ما بفهمه کجا و چه موقع باید نبگه، چون اگر قرار باشه که همیشه و همه جا نبگه که اصلا تبدیل میشه به یه بچه لجباز و گوش به حرف نکن. ولی اینکه همیشه بخواد کوتاه بیاد در مقابل حرف بزرگتر خودش و اصلا اجازه ابراز نگفتن نداشته باشم، اون رو یه بچه تو سری خور میکنه. و این جزو اون دسته مهارت‌هایی هستش که بچه‌ها در محیط مدرسه یاد نمیگیرن، بلکه وظیفه ما به عنوان والدین هست که باید به اونها آموزش بدیم چطور نگفتن رو به کار ببرن. برای همه ما قطعا پیش اومده که زمانی در رو دروایسی با چیزی قرار گرفتیم و مجبور شدیم بله بگیم و همونجا بوده که دقیقاً ارزش نگفتن رو متوجه شدیم ولی نتونستیم از اون استفاده کنیم. همیشه باید یادمون باشه که انسان خوب بودن به معنی بله گفتن همیشه و همه جا به همه کس نیست، بلکه زمانی به انسان خوب و ارزشمندی تبدیل میشیم که قبل از همه خودمون رو دوست داشته باشیم و برای خودمون ارزش قائل باشیم. و این دقیقاً دلیل دومی هستش که میخوام راجبش باهاتون صحبت کنم. یعنی دلیل دوم نداشتن عزت نفس و حس خود ارزشمندی در فرزند هستش. در واقع بچه‌هایی که عزت نفس ندارن یاد نگرفتن توی محیط خونه و خانواده خودشون که چطور دفاع محترمانه از خودشون انجام بدن و معمولا با رفتارهای ناهنجار و الفاظ زشت یا حتی کتککاری تونستن از عهده خودشون بر بیان. این بچه‌ها وقتی تو محیط بیرون در مقابل افراد ناآشنا قرار میگیرن، اون وقت تو سری خور میشن و قدرت مقابله با اونها رو ندارن، چون که اجتماع همچین چیزی رو از اونها پذیران نیست. بنابراین منزوی و گوشه‌گیر میشن و مجبور میشید که شما همیشه وارد عمل بشید و از اونها دفاع کنید. پس نکته‌ای که مهمه این هستش که بتونیم عزت نفس رو در فرزند خودمون بالا ببریم. اگه بچه ما خودش رو دوست داشته باشه و رفتار محترمانه با خودش رو یاد بگیره، اون وقت یاد میگیره که چطور همون رفتار رو در مقابله با بقیه از خودش هم بروز بده. دوستای خوبم، من یک ویدیو قبلا در داخل کانال قرار دادم که در اون به طور مفصل راجع به افزایش عزت نفس در بچه‌ها صحبت کردم که شما اگر دوست داشته باشید میتونید بهش مراجعه کنید و به عنوان یک رفرنس خیلی کامل ازش بهره ببرید. دلیل سوم برمیگرده به تهدیدها و رفتار نامناسب و حتی گاه و بیگاه تنبیه‌های ما والدین. این باعث میشه که 2 تا اثر خیلی نامطلوب بر روی بچه شما به جای بذاره.
اثر اولی که به وجود میاره که این بچه‌ها هیچ وقت جرأت و جسارت دفاع کردن از خودشون و حق اظهار نظر رو بدون اضطراب و دلهره ندارن، چون هیچ وقت همچین چیز رو در مقابله با والدین خودشون یاد نگرفتن و هیچ وقت حق هیچ اظهار نظری رو نداشتن. مورد دومی که این رفتار پدر مادر به وجود میاره اینه که بچه شما به شدت مهرطلب میشه. یعنی چون اون محبت واقعی رو و اون آرامش رو و اون احساس ارزشمندی رو از پدر و مادر خودش نمیگیره، اون رو توی جامعه و محیط دوستاش جستجو میکنه. بنابراین سعی میکنه همیشه همه رو از خودش راضی نگه داره تا مورد مهر و محبتشون واقع بشه و در مقابل قلدری و زورگویی بقیه کوتاه میاد. دلیل چهارم هم باز برمیگرده به یکی از رفتارهای نادرست و اشتباه والدین و اون چیزی نیست جز سرکوب کردن احساسات یا نادیده گرفتن احساسات فرزندتون. یعنی که در شرایط مختلف شما احساسات واقعی اونو نادیده میگیرید. مثلا فرزند شما اومده میگه که مامان داداشم خودکار منو برداشته. شما میگید که اشکال نداره مامان، حالا ازت کوچیک‌تر بوده دیگه، بچه کوچیکه، اشکال نداره. یا مثلا مهمان میاد خونه شما و دخترتون میاد اعتراض میکنه، میگه که مامان مریم مثلا اسباب بازی منو برداشته به من نمیده. شما در مقابل میگید که اشکال نداره مامان، حالا مهمونمونه دیگه، اصلا زشته چرا گفتی این حرفو، آدم باید به مهمون همه چیزو بده، برو عروسکتو بهش بده. و این رفتارهای مداوم و ادامه‌دار شما بدون اینکه متوجه وخامت اوضاع بشید و بدونید که واقعا دارید چه کار میکنید، ناخواسته باعث میشه تا فرزندتون از بیان احساساتش دچار شرم بشه و در آینده از اینکه بخواد احساس واقعی خودش رو بگه، از حق خودش دفاع بکنه، در جایی دچار شرمساری میشه، پس این کار رو انجام نمیده. پدر و مادرها همیشه قرار نیستش که بچه شما فقط زمانی که شما تشخیص میدین و صلاح میدونید از حق خودش دفاع کنه. اینجا جلوی مهمونتون چون شما دوست ندارین زشت بشه از حق خودش دفاع نکنه، فردا که میره توی پارک یه بچه دیگه میاد بهش زور میگه، وسیله‌شو به زور میگیره، اونجا شما میگید که نه باید از حق خودش دفاع کنه. بچه اصلا دچار سردرگمی میشه که کی باید از حق خودش دفاع کنه، کی درست احساسات خودش رو بیان کنه و کی درست نیست. آیا توی پارک هم از این که بگه اسباب بازیم یا وسیله منو پس بده باید بعد دچار احساس خجالت و شرمساری بشه؟ پس بیایید و یکم روی رفتار خودمون کار کنیم. با نظر من موافق هستین؟ آیا برای شما پیش اومده که تا حالا بخواید فقط بر اساس صلاح دید و نظر خودتون فرزندتون از حق خودش دفاع کنه؟ آیا تجربه این که به فرزندتون اجبار کنید که زمانی در مقابل خواسته خودش جلوی مهمون یا همسایه کوتاه بیاد داشتین؟ خوشحال میشم که تجربیاتتون رو در این زمینه با من در کامنت به اشتراک بگذارید. حالا راهکار چیه؟ فرزند ما دچار این مشکل شده و توانایی دفاع کردن از خودش رو نداره. ما چطور بهش کمک کنیم و بهش یاد بدیم تا از حق خودش در مقابل قلدری بقیه دفاع کنه؟ نکته کلیدی که اول از همه وجود داره اینه که در کنار آموزش هایی که قراره به بچه‌تون یاد بدین، اولین چیزی که واقعا باید بهش اون رو متوجه کنید اینه که هیچ وقت در مقابل خشونت و رفتار زشت بقیه از خودش خشونت و پرخاشگری نشون نده. چون اگه در واقع همون رفتار خشونت‌آمیز رو تکرار کنه که فرقی با اون طرف مقابلش نداره و تازه در مدت زمان مداوم اگر این کار تکرار بشه اون رفتار در وجود خودش هم نهادی نمیشه. پس اولین نکته قبل از تمام آموزش‌ها برای دفاع شخصی از فرزند این هستش که هرگز از رفتار زشت و خشونت‌آمیز طرف مقابل الگو نگیره و اون کار رو انجام نده، بلکه فقط در صدد دفاع از خودش بر بیاد. بچه‌های کوچک ممکنه ناخواسته زمانی اشتباهات جبران ناپذیر رو بکنن که به قیمت تباه شدن آینده اونها ختم میشه. راهکار اول، بچه‌تون یاد بدین که حق و حقوق خودش چیه و چه چیزهای جزو دارایی‌های خودش محسوب میشه که باید برای دفاع کردن از اونها اعتراض کنه. بدنش، وسایل شخصیش، کیفش،
خوراکی‌هاش و تمام چیزهایی که مال خودشه واقعا جزو دارایی‌های اون محسوب میشه و هیچ کسی حق نداره به زور اونها رو از فرزند شما بگیره و اگر کسی خواست به زور ازش بگیره، خواه طرف مقابل کوچیک باشه یا بزرگ باشه، باید فرزند شما بدون دلهره و ترس اعتراض کنه و حتی شروع کنه به فریاد زدن و کمک خواستن از بقیه بزرگترایی که در کنارش هستن. راهکار دوم که خصوصا برای بچه‌های سن پایین‌تر و کوچیک خیلی جوابگو هستش اینه که بیاین و از بازی‌های عروسکی یا اجرای نمایش بین خودتون و فرزندتون استفاده کنید و اون شرایط رو بازسازی و مشابهت بدین. یعنی بیاید برای بچه شبیه سازی کنین که مثلا یک نفر اومده و داره ازش عروسکش رو به زور میگیره. شما میشی شخص مقابل و فرزندتونم همون نقش خودش رو بازی میکنه. اون وقت توی بازی به بچه یاد بدید که چجوری باید از خودش دفاع کنه و بتونه وسیله خودش رو از طرف مقابل پس بگیره و در مقابل زورگوی اون مقاومت کنه. همینطور به بچه‌های بالای 3 سال یاد بدین که هیچ وقت برای اینکه بخوان با بچه‌های بزرگتر از خودشون بازی کنن راضی نشن که حقشون پایمال بشه و هرچی بچه بزرگتر میگه گوش کنن تا اونها رو بازی بدن. این هیچ ارزشی نداره که یه بچه بزرگتر بخواد با اونها بازی کنه به قیمت پایمال کردن حقشون. محیط رو ترک کنن و برن و با همسن و سالای خودشون یا کسی که اون هم تمایل داره با اونها بازی کنه سرگرم بازی بشن. راهکار چهارم این هستش که به بچه‌هاتون آموزش بدین خیلی وقتها میتونه از زبان بدن خودش برای دفاع شخصی از خودش استفاده کنه. یعنی اگه یک نفر به اون زور میگه میتونه از تغییر حالت چهرهش، اخم کردن، نحوه ایستادن یا حتی قرار دادن دست‌ها در مقابل صورتش در دفاع کردن از حمله طرف مقابل استفاده کنه و مقاومت کنه. راهکار پنجم این هستش که از همون دوران کودکی با فرزندتون مهارت‌های ورزشی و دفاع از خود رو تمرین کنید و برای بچه‌های بالای 9 سال خیلی خوب هستش که بچه‌ها رو بفرستید به کلاس مهارت‌های رزمی یا دفاع شخصی از خودشون. این برای که بهشون کمک کنه تا بتونن در مقابل زورگویی بقیه مقاومت کنن خیلی اثر بخشه. دوستای خوبم، قبل از اینکه برم سراغ ارائه راهکار بعدی، اگر تا اینجا از ویدیو لذت بردین خوشحال میشم که ویدیو رو لایک کنید. مورد ششم این هستش که به بچه‌هاتون یاد بدین از یک سری کلمات کوتاه و صریح و قاطعانه برای دفاع از خودشون استفاده کنن. مثال میزنم چند تا. مثلا به فرزندتون یاد بدین اگر کسی وسیله رو ازش گرفته صریح و مقاوم بایسته و با جدیت تمام بهش بگه که من بهت اجازه نمیدم که تو فلان وسیله منو برداری. یا مثلا وایسته و بگه تو حق نداری که به وسیله من دست بزنی. مورد بعدی میتونه این باشه که من تا 3 میشمارم باید وسیله منو پس بدی. اگر پس ندی به پدرم، به مادرم یا والدین یا یه بزرگتری که در اونجا هست میگم و شکایت میکنم. یاد دادن جملات صریح کوتاه و قاطعانه به بچه شما در خیلی از موارد کمک میکنه و باعث میشه طرف مقابل حساب کار دستش بیاد. راهکار هفتم که جزو راهکارهای خیلی ارزشمنده و برای بچه‌های بزرگتر یا اونایی که به سن نوجوانی رسیدن خیلی راهگشا هستش، اینی که بیایید و هر چند وقت یک بار جلسات خانوادگی بین خودتون و فرزندتون با وجود پدرش یا حتی بدون حضور پدر، بالاخره با حضور یکی از والدین و فرزند برگزار کنید. تو این جلسات خانوادگی بیایید اتفاقاتی رو که در قبلا یا در گذشته برای نوجوانتون اتفاق افتاده با هم بررسی کنید و از اون اتفاقات برای آموزش و یاد دادن راهکار در مشکلات بعدی استفاده کنید. موقعیت رو با هم مرور کنید و بهش بگید که چه کاری در موقعیت میتونسته انجام بده تا اگر بعداً در شرایط مشابهی قرار گرفت این بار بدونی که فرزند شما باید چطور مقاومت کنه و از حق خودش تو اون شرایط چطور دفاع کنه. راهکار هشتم این هستش که با وجود تمام چیزهایی که به فرزندمون یاد میدیم یادمون باشه که بعضی وقتا بچه‌ها به خصوص بچه‌های کوچیک‌تر در سن پایین‌تر گاهی اوقات واقعا به حمایت و حضور ما نیاز دارن. پس اگر شرایطی برای فرزندتون به وجود اومده که اون مدام به شما اصرار میکنه که بیا و حضور داشته باش و از من دفاع کن، گاهی اوقات لازمی که واقعا شما حضور داشته باشید، اما نکته مهمش اینه که زبان فرزندتون نباشید.
یعنی بهش بگید باشه مامان، من میام در موقعیت قرار میگیرم، در کنار تو هستم تا این به بچه شما قوت قلب بده، ولی به جای اون صحبت نکنید و بهش بگید که من حضور دارم، ولی اون چیزی که مهمه اینه که تو باید خودت حرفت رو جلوی دوستت یا کسی که به تو ظلم کرده و تو رو آزار داده بهش بزنی و از خودت دفاع کنی. اینطوری بچه با حضور شما به عنوان یک حامی جرأتمند میشه و سری بعدی حتی اگر شما هم حضور نداشته باشید، جمله‌ای رو که در حضور شما به یک نفر گفته میتونه به نفر بعدی هم که داره بهش زور میگه استفاده کنه و از حق خودش دفاع کنه. و در نهایت آخرین و مهمترین راهکاری که باید بهتون بگم این هستش که بیایید و مهارت‌های اجتماعی رو سعی کنید در فرزندتون تقویت کنید. بهش مهارت دوست پیدا کردن، صمیمی شدن با دوست و قرار گرفتن در محیط‌های اجتماعی در برخورد با هر نوع فردی رو یاد بدید. این خیلی بهشون کمک میکنه تا در شرایط مختلف از عهده کارهای خودشون و دفاع شخصی از خودشون بر بیان. من تو ویدیوی بعدی به طور مفصل در مورد روش‌های آموزش صحیح و بالا بردن مهارت‌های اجتماعی در بچه‌ها صحبت خواهم کرد. دوستای خوبم، اگر از ویدیو لذت بردین خوشحال میشم ویدیو رو لایک کنید و با سابسکرایب کردن و فشار دادن زنگوله از انتشار ویدیوهای جدید مطلع بشید. با امید داشتن روابطی غنی از شادی، همکاری و توازن بین والدین و فرزندان.